یه روز متوجه میشی دیگه مثل بقیه نیستی. نه چون برتری، نه چون متفاوت بودن رو انتخاب کردی، بلکه چون چیزی درونت فرو ریخته. باورهایی که سالها باهاش زندگی میکردی ترک برداشتن. چیزهایی که قبلا برات مهم بودن ناگهان بی‌معنی شدن. انگار از یه خواب طولانی بیدار شدی و حالا دنیا زیادی شلوغ، زیادی مصنوعی و زیادی سطحی برات به نظر میرسه. ممکنه فکر کنی مشکلی پیش اومده، اما حقیقت اینه که چیزی درونت فعال شده و وقتی این اتفاق بیفته دیگه هیچ راه برگشتی وجود نداره. تو این ویدیو قراره به 10 نشونه مهم اشاره کنیم که نشون میده این بیداری واقعاً در درونت شروع شده. به آلفای درون خوش اومدی. اولین نشونه اینه که یهو احساس میکنی تمام اون چیزایی که تا دیروز برات جدی بودن حالا شبیه یه بازی خنده‌دار به نظر میان. انگار داری از دور به صحنه تئاتر زندگی نگاه میکنی و میبینی آدم‌ها چطور واسه نقشای خیالیشون میجنگن و هرس میخورن. دیگه نه اخبار اونقدر برات تکون دهنده است و نه بحثای بیهوده سیاسی و اجتماعی میتونه آرامشت رو به هم بزنه. یه جور فاصله معنادار بین تو و هیاهوی دنیا ایجاد شده که بوی رهایی میده. تو دیگه اون بازیگر نقش اول نیستی که با هر دیالوگی گریش بگیره، بلکه شدی تماشاچی هوشمندی که پشت پرده رو میبینه. این سکوت درونی اولین قدم برای لمس حقیقتیه که پشت نقاب واقعیت پنهان شده و تو تازه داری حسش میکنی. دومین اتفاق پیدا شدن الگوهای تکراری و همزمانی‌های عجیبیه که بهشون میگن سینکرونیستی. همون لحظاتی که به چیزی فکر میکنی و بلافاصله تو واقعیت میبینیش. انگار جهان داره باهات حرف میزنه و از طریق اعداد، کلمات اتفاقی آدم‌های گذری بهت کد میده که مسیرت درسته. این هماهنگی نشون میده که تو دیگه بر علیه رودخونه زندگی شنا نمی‌کنی و با جریان هستی یکی شدی. حس می‌کنی یه دست نامرئی داره مهره‌های شطرنج زندگی رو طوری میچینه که تو دقیقاً همون جا باشی که باید باشی. این همراستایی با کائنات ترست رو از آینده از بین میبره و بهت اطمینان میده که تو هرگز تنها نیستی. جهان دیگه برات یه جای سرد و غریبه نیست، بلکه یه شعور واحد و زنده است که مدام باهات در تماسه. سومین مورد، وقتی آگاهیت رشد میکنه اشتهای عجیبی برای تنهایی پیدا میکنی. اما این تنهایی از جنس افسردگی نیست، بلکه یه جور خلوت گزیدنیه. دیگه از شلوغی‌های بی‌محتوا و مهمونی‌های پرزرق و برق که توش فقط حرفای پوچ زده میشه فراری هستی. ترجیح میدی با خودت خلوت کنی، کتاب بخونی یا توی طبیعت قدم بزنی و صدای باد رو گوش بدی. توی این سکوت صداهایی رو میشنوی که قبلاً تو شلوغی ذهنت گم شده بودن و حالا دارن باهات زمزمه میکنن. معاشرت‌های سطحی برات زجرآور میشن چون روح تشنه ارتباطات عمیق و حرفایی که از جنس نوره. این انزوا در واقع یه جور پیله است که داری توش برای پروانه شدن آماده میشی و بالهای جدیدت رو امتحان میکنی. خب دوست من، تا اینجای ویدیو چند تا از این نشونه ها رو توی زندگی تجربه کردی؟ عددش رو همین الان برامون کامنت کن و اگه حس میکنی این مسیر توه، حتما ویدیو رو لایک کن تا بدونم باید بیشتر درباره این موضوعات عمیق برات محتوا بسازم. و اما مورد چهارم، حساسیت حواس پنجگانت به طرز عجیبی بالا میره و انگار دنیا رو با کیفیت خیلی بالاتری میبینی و حس میکنی. بوی خاک بارون خورده، رنگ برگ درخت‌ها و حتی صدای تپش قلب موجودات دیگه
روحت رو تکون میده. ممکنه نسبت به غذاهای ناسالم، عطرهای شیمیایی یا محیطهای پر از انرژی منفی واکنش شدید نشون بدی. بدنت دیگه اجازه نمیده هر چیزی رو واردش کنی، چون داره تبدیل به یک معبد برای آگاهی برترت میشه. انگار سنسورهای وجودت بیدار شدن و دارن ارتعاشات ریز محیط رو فیلتر میکنن تا فقط نور جذب بشه. این حساسیت بالا نشونه اینه که لایه‌های دفاعی ضخیم ایگو دارن نازک میشن تا روح بتونه مستقیما با هستی تماس بگیره. مورد پنجم، یکی از عجیبترین بخش‌های این سفر، تغییر در مفهوم زمانه. انگار ساعت دیگه اون اعتبار همیشگی رو برات نداره. گاهی حس می‌کنی ساعت‌ها در چند دقیقه گذشتن و گاهی یه لحظه کوتاه برات به اندازه یک ابدیت عمق پیدا می‌کنه. تو بیشتر از قبل در لحظه حال ساکن میشی و گذشته و آینده برات شبیه به دوتا سایه محو میشن. متوجه میشی که زمان فقط یک قرارداد ذهنیه برای کنترل فیزیک، در حالی که روح تو در بی‌زمانی ریشه داره. این رهایی از بند زمان استرس دیر شدن رو ازت میگیره و بهت یه آرامش ازلی و ابدی میبخشه. تو دیگه برای رسیدن به مقصد نمیدوی، چون میفهمی که خود مسیر همون مقصدیه که دنبالش میگشتی. نشونه ششم اینه که قضاوت کردن دیگران برات غیر ممکن میشه و جاش رو به یک شفقت عمیق و بیپایان میده. وقتی میبینی هر کسی بر اساس سطح آگاهی و دردهای خودش داره رفتار میکنه، دیگه از کسی کینه به دل نمیگیری. تو در چشمای هر غریبه‌ای بخشی از وجود خودت رو میبینی که در حال تجربه کردن این زندگیه. درک میکنی که خیر و شر دو روی یک سکه هستن و هر اتفاقی هر چند تلخ درسی برای تکامل روحه. این نگاه بدون قضاوت سنگینی بزرگی رو از روی دوشت بر می‌داره و قلبت رو سبک و پر از عشق میکنه. تو دیگه نمیخوای دنیا رو به زور تغییر بدی، بلکه با تغییر دادن نگاه خودت دنیا رو در صلح میبینی. مورد هفتم، رویاهات شفافتر، زنده و پر از پیام‌های نمادین میشن. انگار شب‌ها که میخوابی به یک دانشگاه معنوی میری. خوابات دیگه پراکنده نیستن و حس میکنی داری در ابعاد دیگه ای از هستی سیر و سفر میکنی و آموزش میبینی. ممکنه تجربه هایی مثل پرواز در خواب یا دیدن نورهای درخشان رو داشته باشی که تا ساعتها بعد از بیداری حسش باهاته. مرز بین بیداری و خواب برات باریک میشه و میفهمی که این زندگی روزمره هم خودش یه جور رؤیای جمعیه. تو داری یاد میگیری که چطور در هر دو جهان آگاه باشی و از الهامات شبانه برای هدایت روزت استفاده کنی. این بیداری در رویا نشونه ایه که روح تو داره از محدودیت‌های کالبد فیزیکیش فراتر میره. مورد هشتم، نیاز به کنترل کردن همه چیز رو از دست میدی و به جاش هنر تسلیم و پذیرش رو یاد میگیری. قبلا میخواستی با چنگ و دندون زندگی رو اونجوری که دوست داری بسازی، اما حالا اجازه میدی زندگی خودش رو از طریق تو آشکار کنه. میفهمی که ایگو چقدر کوچیکه و هوش کل چقدر بزرگ. پس خودت رو به اون هوش برتر میسپاری. این تسلیم شدن به معنای ضعف نیست، بلکه سپردن سکان کشتی به دست ناخدای ماهر درونه. هر اتفاقی که میفته با لبخند میگی این هم برای خیر منه و با آرامش ازش عبور میکنی. این رهایی از کنترل بزرگترین قدرتیه که یک انسان میتونه بهش برسه، چون دیگه هیچ چیزی نمیتونه شکستت بده. مورد نهم، یه میل شدید و غیر قابل کنترل برای پیدا کردن رسالت واقعی و معنای زندگی در وجودت شعله ور میشه. دیگه پول، مقام و شهرت به تنهایی راضیت نمیکنه و دنبال این هستی که چطور میتونی به جهان خدمت کنی.
از خودت میپرسی که من اصلا چرا اینجام؟ و این سوال مثل یه خوره به جونت میفته تا وقتی که جوابشو پیدا کنی. متوجه میشی که رسالت تو لزوماً یه کار بزرگ نیست، بلکه میتونه فقط پخش کردن نور و آگاهی در محیط اطرافت باشه. تو میخوای اثری از خودت باقی بذاری که از جنس بیداری باشه و به رشد بقیه هم کمک کنه. این آتش معنوی موتور محرک تو برای ادامه دادن مسیر در تاریک‌ترین لحظات زندگی میشه. و مورد دهم، در نهایت حس یکی بودن با تمام هستی در تو نهادینه میشه و اون توهم جدایی برای همیشه فرو میریزه. متوجه میشی که تو قطره این نیستی که در اقیانوس افتاده، بلکه تو خود اقیانوسی هستی که در یک قطره جمع شده. وقتی به درختی نگاه میکنی احساس میکنی داری به ریه‌های خودت نگاه میکنی و وقتی به ستاره‌ها خیره میشی حس خونه بهت دست میده. دیگه مرزی بین من و دیگری وجود نداره و هر دردی که به هستی بزنی به خودت زدی و هر عشقی که بدی به خودت دادی. این اوج آگاهیه، جایی که سکوت، نور و عشق با هم یکی میشن و تو در مرکز این دایره به آرامش مطلق میرسی. تو حالا بیداری و این تازه شروع یه سفر ابدی و بیپایانه. اگه حس میکنی این پیام دقیقاً برای تو بود، همین الان کانال رو سابسکرایب کن و به جمع آدم‌هایی بپیوند که دنبال بیداری واقعی هستن. اینجا قراره با هم لایه‌های عمیق‌تری از آگاهی رو کشف کنیم.